هلو. سلام، چطورین؟ خوبین؟ برنامه چیه؟ آقا اومدیم روز تعطیل خود را با قدم زدن در این فضای بکر و روحانی آغاز کنیم. روحانی رئیس جمهور بود. پزشکیان روحانی آغاز کنیم صبح خود را. و چون که قرار براتون اون آتشدان جدید رو روشن کنیم، روش خفن ترین کباب تاریخ رو بزنیم، مقداری چوب جمع کردیم که بتونیم آتیش رو روشن کنیم. بریم ببینیم چه خبره. تا آخر ویدیو باید با ما باشید. بله باشید. بد شده. خب ما جدیداً خیلی از خونه میریم بیرون، خیلی زیاد، به هر دلیلی. دلیل این اواخرمون پیاده رویه و هر سری میریم جایی اطراف خونه پیاده دور خونه و اینجا حالا مثلا 10 دقیقه رو راه اومدیم و واقعا یه دور بزنیم پشت. چقدر خوشگله واقعا جای عجیبیه. یکی از قشنگترین جاهایی که واقعا آدم میتونه زندگی کنه اینجاست. این ورشه. اینم خونه های مردمه که خونه های میلیون دلاری هن، بسیار زیبا. و همین قدم بزنیم بریم خونه آتش بازی و چنجه درست کنیم. مواد چنجه رو خوابوندیم. 2 روز الان تو پیاز خوابیده. آره. بعد دیگه گفتیم سر راه یه چوبی هم جمع کنیم و آتیشمون رو خوشگل‌تر کنیم و رفتیم برای چی بهش میگن؟ زیر آتیش. آتشدانمون زیر آتیشی گرفتیم که زیرش نسوزه یه چیز نسوزه برای که خونه مردم با آتیش نکشیم، آتیش پخش نشه. و اینکه خیلی خوبه که آدم هر سری بیاد بیرون، چشش به طبیعت عادت کنه، زیبایی ببینه، چون راحت ترین کار تو خونه نشستن. آره. و اصلا در و دیوار با آدم فشار میاره انگار. قطعا هر جا که هستیم بریم بیرون رفتن خیلی خوبه و بعضیا واقعا به خونه موندن معتاد شدن میشن. خیلی زیاد میگن راحت ترین کاری نکردنه. میگه نگران حساب بانکیت نباش، نگران این باش که تنها جایی که تو کل زندگی رفتی سر کار بوده و خونه، سر کار خونه، همین مسیر رو فقط رفتی. خلاصه نگاه کنید وصف العیش نصف العیش. شما عشق کنید انگار ما داریم عشق میکنیم و درسته ما این خونه رو نداریم ولی خواهیم داشت. بله اگر که بشه. حتما میشه. نشدم حتما قسمت ما نبوده و ما اونقدر تلاش نکردیم. شما قسمت رو درست میکنی عشق من. به هر حال ما تلاشمون داریم میکنیم. بله. نمیتونیم خودمون من این توضیح اینجا به این نسبت به اینا بدم. اینا میبینی اینا با آب، با جزر و مد آب بالا پایین میشن این پلیتا واسه اینکه ارتفاع خودشونو با قایق تنظیم کنن. یعنی در اصل یه چیز بادیه که رو آب گذاشتن. آره. و وقتی آب میاد بالا اینا میان بالا، آب میره پایین. آتیش روشن کردن. چقدر جالب. آتیش خیلی خوبه. آتیش بهترین حس دنیا رو به آدم میده. و همین بریم ما یه ذره بیشتر قشنگ. اون وسط جزیره است، چقدر خوشگل. میشه اون وسط رفت بکنم با کایاکی چیزی اون لامه‌ها. با نمک خیلی خوشگله. خیلی خوشگله. واقعا جای همگی خالی. خونه ایمنا کنید. به به. دقیقا به همون حالتی که بهتون گفتم که زیرش یه چیز بادی میذارن، اینا هم جت اسکیا رو با قایق و همه رو آوردن بالا. اولین بار میبینم قایق رو از آب آورده بالا. آره همه رو میارن بیرون که چیز داره از این تنابا داره. آره اگه تو آب باشه حق داره، احتمالاً جلبک میزنه. آره. و استهلاک داره، ولی این همه چیشو از آب آورده بیرون و چقدر کار خوبی کرده. این قایق رو ببین چقدره. تو میتونه زندگی کنه ها، مثلا بره یه هفته. این کلم از خونه ما زیربناش بیشتره. یه هفته یه ماه بره بالاش رو نگاه کن. این اگه اشکال پیدا کنه اون ستون موتونه بالاش چیکار باید بکنه؟ چقدر سیمپیچی داره. چی هست اصلا؟ بادبان داره مثلا؟ واقعا چیه؟ احتمالاً داره دیگه. اگه باد بزنه
چجوری میتونه یه بعد نفر اینو میرن تو هدایت میخوابن. کنه؟ اینقدر ساده است، اینقدر ساده است. استرس زاه. استرس هست ولی خب این رانندگی اولشه دیگه. این بر اون میگم من بر. مثلا 20 دقایق داشتم تا حالا. نه بابا دریا یه دیوونه شه. خیلی خوشگله. ولی خب بعد که وقتی آب میبینین هوس ساحل نکنید، اینجا براتون ساحل مصنوعی هم درست کردم با تور والیبال. میتونی بیای والیبال بازی کنی. چقدر خوشگله اینجا. چقدر رنگ شنش قشنگه. اصلا پشم ریزون قابش. بگی عکس ازت بگیرم. و آدم بیاد اینجا والیبال بازی کنه. تابستون. تو والیبال بیاره بازی کنه با دوست موستاش. این گلا یادتونه؟ گل تاج خروس بهش میگفتن، دم خروس میگفتن. بابا پرنده بهشتیه. نه تو گل خواستگاری فروشی می‌بردن. یه زمان خیلی مد شده بود. یعنی کسی که این میرفت گلا رو خواستگاری. میذاشت تو خواستگاری جواب بله بود. سبد می‌بردن. آره. این بالای سبد بود. بعد دیگه به این نتیجه رسیدن که بعد از یه مدت گذشت دیگه گلم نمیبرد خواستگاری جواب بله بود. انقدر بعد الان دیگه وضعیت کسی- خرابه. میان خواسته دیگه میان الان خواستگاری گلم میارن. نه اینطوری نیست. برای آدم خوب همیشه. اصلا خواستگاری چیه عشق من؟ چی پس چیه؟ باید سنت ها اون رو دوتا زیر همدیگه رو دوست داشته باشن. بالاخره خانواده باید همون ببینن یا نه؟ خانواده میبینن هر وقت ترجیح دادن دو نفر. خودت بچه دار میشی میبینن. بچه من غلط بکنه شوهر در دهنش میزنم. خیلی سخت. چقدر پرروه میگه خانواده هم میبینن. بالاخره یه بابایی هست یه مادری هست باید بیان بشینن اجازه بگیرن. مادر شوهر مادر زنای خوب و بالاخره کامل. بله معلومه زحمت کشیده. کو اینجا رسیدیم به منطقه درختان کاج. چقدر خوشگله. 2 سال من تو استرالیا کاج ندیدم. چقدر خوشگل. این بالا رو بهتون نشون پس اینو بدم. میارم با خودم. نگاه کنین چقدر خوشگل شد. چه یهو اینجوری شد؟ چه اصلا منظره یهو شد؟ رفت تو جنگل‌های اسکاندیناوی. عکس بعد بگیریم اینجا. آره خوشگل شد. خیلی خوشگل شد. چه یهو محل اصلا کاج اینجا آره خیلی یهو طبیعت عوض شد. کلا میگم این همچین درختایی اینجا کمه. بیشتر درختای استوانه‌ای. استوانه‌ای داره. درخت چی داره؟ استوانه‌ای. بله درخت همه استوانه‌ایه. مثل 2 نفر دیگه هم اومدن مثل ما ببینن. چه خبره؟ آره. احتمالاً چوبای خوبی هم باید باشن. خیلی اینجا خوشگله. خب ما عاشق چوب و جنگل و طبیعتیم و این چوبا رو الان جمع کردیم. اگه ولمون کنی و جا داشته باشیم، محدودیت نداشته باشیم، من بهت قول میدم در این محدوده هیچ چوبی رو زمین نمیمونه. همه رو میبریم. و خونه انبار، یکی از هدفمون داشتن یه انبار چوبه. پدرام از لای درختا رو جایی که تو وایسادی نور زده، مثل یه مرد جنگل شدی. و همین پلاستیکو من همین جوری آوردم. گفتم بریم ببینیم چی گیرمون میاد. برای چوبای کوچولو، ولی بیشتر از اون چیزی که باید گیرمون اومد. ببین الان ناکن ما داریم اینجا راه میریم و این خونه مردمه که کاملا لب خیابونه و برای فروش هم هست. منظورم اینه که اصلا اینجا مسئله نیست که بخریم؟ یه نفر توشه داشتن فیلم میگرفتم راه رفت. بخریم چرا که نه. قیمت ببینیم زیباست. هر کدوم این خونه ها رو اینجا بخریم خریدیم، ولی بعد ببینیم در واقعیت چی میتونیم بخریم. این مثلا یه خورده شمشاد زده آورده بالا. من باشم شاید اینو ترجیح بدم، یکم حفاظدار. باز خونه خودشو از بغلی با شمشاد جدا کرده، ولی در نهایت با هم خیلی صمیمیان، هوای همو دارن، چمنه هم خیلی دیگه رو زیاد. میزنن. اگه اتفاقی بیفته به هم دیگه خبر میدن. اتفاق که واقعا ما زشت نیست اینم چیپ جمع کم داریم میریم. ما رو بعد اینا تو ما حیاطشون محله ازشون آدم ویدیو خفنا. آره واقعا از یکم احساس بدی دارم. اینش آره این دزدای
دوزای بی همه چیز. قشنگ گرفتیم دستمون. ولی خوشم اومد، خوب بود کارمون. چوب خوبه، همونو بخوای بخری بعد $20 پول بدی به اون چوبا. ورزش هم کردیم، $1 راستی هم شدیم. یوکا چقدر زیباست. یوکای خوشگله. آره این درخت یوکاست، تنه که میبینین بالاش عمر رو نگاه خیلی کن. خوبه که ما گلا رو میشناسیم و اینقدر گل دوستیم. واقعا خیلی خوبه. بله. آفرین. هی گفتین از شهرتون بگو، از محلتون بگو، ویدیو بگیر. خیلی میگید از اطراف خونه. اینجا تا خونه ما 1 روبه تقریبا. من فکر میکنم این درخت زیتونه پدرام. فکر درسته به نظر آره این من. درخت زیتونه، من اینو میشناسم دوستمونو. از نزدیک. اینم از اون خونه هایی که باز هیچی حفاظ نداره و خیلی هم خوشگله. سگش هم بیقراره، گذاشتنش خونه رفتن. دوتا رو نگم پشته. خب ما این منقل آتیشمون رو خریدیم در ویدئوی قبلی یا قبلتر. با ما اومدیم کاسکو رفتیم اینو خریدیم، حدود $100 شد. الان میخوایم بازش کنیم، آتیش روشن کنیم و چنجه بخوریم با هم. گوشت رو خوابوندیم تو مواد و این داستانا. حالا فکر کنم برای زیرش خودش چیزی داشته. چرا؟ چه جالب کاورم داره که آدم بخواد این ورون ورش کنه. این چیه؟ بگیم این چیه؟ بعد الان بازش کنیم ببینیم چقدر خوبه چقدر بده. اصلا میشه رو این کباب زد؟ نمیشه کباب زد؟ بده من بزنم. خیلی خوبه که قاب داره، کاور داره. دوست دارم. سرش هم بزرگه واسه کباب. خوبه. دوستش نداری تو؟ من چرا دوست دارم؟ من همه چی رو دوست دارم. اینو قرار شد که بذاریم رو چمن و برای زیرش هم. شما میبینین اصلا اینجا رو؟ نمیبینین نه؟ نه رو چمن نمیبینم. بریم میخوره عقب‌تر که رو چمن هم ببینیم. برای زیرش هم من فکر میکنم پدرام اصلا این آتیش به زمین نمیرسه که تو بخوای اینو بذاری. من چی میگم؟ ولی اگه فکر میکنی با اون خیالت راحت تره. من با این خیالم راحت تره. خب بذار اونو بذار. اینو رفتیم خریدیم از بانینگز. حالا امتحان میکنیم دیگه. $20 هم پول اینو دادیم. آره اینو خودش $70 خریدیم، اینو $20. 100. $99. 99 شد. 100 نزدیک 100 شد. آره. این باشه هم برای جاهای بعدی که آدم میره خیالش راحت باشه. چه خوب گرد سایز خودش هم هست. این برای نداره؟ نه نوشته تو عکس چیزی. من فکر میکنم پدرام این ورش نسوزه، نگاه کن. حسم بهم میگه این ورشه. حالا من این وری پهن میکنم. اگه چیزی بریزه اون رو میریزه و شیک و مجلسی. آره خیلی خوبه. اینجوری خیال آدم راحت تره. سایزی هم خوبه، تمیزم هست، کار حرفه‌ای آدم انجام میده. آره. و یه دونه از اونا داشتن بد نیست. خدا رو شکر که حرف منو قبول کردی. خب این حالا زیر دیگه چیه؟ یه جایی هم داشت. یه جایی داره زغالاشو میریزی بیرون. این اگه چی بود؟ اینها خاکستراشو میریزی بیرون. وایستا. اینه شاید دستگیرشه؟ اینه؟ آها این از این زیر اینجوری خاکستر رو میتونی در بیاری. میریزی بیرون. خاکستر که زیاد بشه مثل منقلای همه منقلا که خاکستر دارم. حالا ما یه چیز دیگه هم خریدیم اون روز، جای چوبه، یعنی جای آذوقه چوبه و همش داریم فکر میکنیم بریم پس بدیم، بازش کنیم، استفادهش کنیم یا چی، چون که اینقدر بزرگه و ما جایی براش واقعا نداریم. ولی پگا همیشه این که چوبات خونش باشه اینجوری من همیشه دلم میخواست دوست داشته. آره دلم میخواست یه انبار چوب داشتم. اصلا چوب میبینم حالم خوب میشه. اصلا بیرون چوب میبینم میخوام بردارم و خیلی جاها هم کنده چوب برداشتم. بیرون خیلی چیزا رو میبینی میخوای برداری. الان مثلا منو میبینی میخوای برداری، چوب میبینی میخوای برداری. الان برای همین آتیش خب چوب داریم دیگه، از قبل جمع کرده بودیم توی بهتون نشون میدم. چی شد؟ چرا بردش زمین؟ خب اینه به این صورت، خیلی خوشگله، خیلی شیکه، تخفیف زیادی هم خورده بود، نصف قیمت شده بود. خیلی تخفیف خورده بود. $70 بود کلا. 100 خورده‌ای بود شد $70. یعنی من به $70 به لباس بیشتر پول میدم، دلم میاد پول بدم، ولی برای این هی دارم میگم نکنه اشتباه کردیم. آخه مستاجرم هستیم، خونه بعد که میخوایم بریم دوباره. چه گوگلیه، خیلی خوشگله دیگه. ببین تو که آدم
با کلاس باید باشی که اینو داشته. خوشگله. خیلی خوشگله. پر چوبم بشه دیگه اصلا اونجا دیدم عاشقش شدم. الان چوبامون هم میاریم میچینیم توش، کلی هنری. اونم فکر کنم سینی کفشه. واقعا بچه‌هایی که کاسکو میرین بریم بخریدین، $70 شده. توی وبسایتش هم فکر کنم اون دفعه بود. من و پگاه یه بحثی داشتیم، یه صحبتی داشتیم، بحث نداشتیم، که گفتیم کاسکو غذا چینیایی که تو نمیدونی هم چی هست اگه بخری مطمئنا خیلی ازش راضی خواهی بود، انقدر خوشمزن. کلا چیز بد نداره از نظر من. واقعا نظریم اینه که اگه چیز بدی تو کاسکو پیدا کردین اشکال از شماست. چی میگه؟ وای چه خوشگله، خیلی خوشگله. دارم به اینجا فکر میکنم. خیلی خوشگله ولی خداییش خیلی با نمکه. هر جایی اصلا بذاریم قشنگه به نظرم. خیلی خوشگله. بیا بذارش اینجا، من چوباشو بچینم توش. باش. جعبه ها رو چیکار کنیم؟ به نفعمون آتیش بزنیم. میبریم میندازیم توی سطح. بله درست بود. اگه میخوای از این کارهایی که همه چی رو میخوای بریزی تو آتیش بکنین، من قطع کنم همینجا ویدیو قطع. من عاشق کثافت کاری موقع آتیش بازی ام. بابا باد میاد میره یهو بعد یه اتفاقی میفته که دیگه عاشقش نخواهی بود آخر عمرت. اونو بیای بذار اینجا اول. خب اینم از جا آذوقه ایمون. باشد که پرچوب باشیم. اونجا هم خوبه. حالا اینجا بذار، بعدم میشه جا بجاش کرد. دیگه چوب بذاری توش سنگین میشه، فکر نمی‌کنم بشه جا بجاش کرد. اونجا دیگه اصلا نمیشه رد شد آخه از اونجا. آره ولی اینجا هم بد نیست. نه اینجا هم بد نیست. و چوبای داخلشو بچینیم. گرمش شد. یعنی چوبار نشون آفتاب دادی؟ میره. آذوقه چوبو پاشو نشون بده. آره این آذوقه چوبمونه جمع کردیم. اون ساک و کلشو جمع کردیم. این درازه رو یه جا برداشتیم. اونا رو نمیذارم استفاده کنیم. درازه رو استفاده کن. درازه رو استفاده کنی؟ نصفشو بذار رو آتش، وسط نصف میشه. اذیت می‌کنی منو. چوبن. نه طلان. برای من حکم طلا رو دارم. باشه خودت آتیش رو روشن کن، من تا آب سیخ میزنم. این سنگینه. میریم برای افتتاح منقلمون. من فکر میکردم خیلی چوب داریم، نگو اشتباه کردم. از این کنده های اینطوری خیلی نداریم، باید خیلی تهیه کنیم. تهیه؟ بریم جنگل. زانوتو در جهت آتیش به باد ندی. دیگه زانومو در جهت زن دارم به باد میدم. من کل زندگیمو در جهت زن خوشبختانه خدا رو شکر. یه کاری میکنه هی ناله میزنه. من غر میزنم. الان میگی در جهت زن دارم. تو میگی فنا ندی، میگم من فنا دادم دیگه دیره. زانو تو من چی کار داشتم؟ تو؟ من با زانوی تو واقعا چی کار داشتم؟ نمیدونم. حالا زانو چپت هم استفاده کن. چشم. تو بانینگز دوباره بگردین از این آتش زنه ها پیدا میکنین. دو مدلشه، یه دونه سفیدشه که خیلی چیز جذابی نیست، پارافین طوره. این هم مقوای چسبیده به همه که خیلی هم چیز خوبیه. خیلی چیز خوبیه. یکی دو تا از اینا میذارین تو، اون دیگه براتون کار در میاره. و سخت‌ترین چوب ها هم حالا این که همش خشکه و این داستانا، ولی آخ جون آتیش. اولین آتیش خونمون، یعنی آخرین نفری که گفته آخ جون آتیش رو هر کی میبینه وحشت میکنه. چقدر سریع. فقط واقعا چون ما دفعه های قبل روی اون دوست عزیزمون باربیکیومون درست کردیم، نمیدونم رو این غذا چطور نداریم مثلا در اصل. باید با همین چوب کار در بیاد امروز. بله. خب صندلیای کمپینگمون هم میاریم که بریم کنار آتیش بشینیم، از آتیش لذت ببریم تا زغالدار بشه. عجله که نداریم.
این صندلی کمپ ما یه چیزای عجیبی هن. آره خیلی. اگه یعنی بده من نشون بدم به بچه. صندلی کمپ این صحنه رو بخرین دارین. خب این باز شد و روش و اینم کاورش قرار میگیره. نشیمنش همین آتیشی؟ همینقدر آسان بده من. برای بالاشه. بالا لباس چه تنش میکنین؟ من فهمیدم اگه زبدری بزنی خیلی راحت تر. آها حالا بیبرانو بزن. چه آتیشی شد؟ آره چه خوشگل شد. به به بوی آتیش اصلا عالیه. خیلی کوچیکن. خب پدرام شیلنگ آب اونجا آورده در دسترس گذاشته که اگه اتفاقی افتاد عین بابا برقی میمونه. یعنی زیر این چیزی انداخته. نمیدونم از اون ور اونجوری. ولی منقلش دوست دارم. خیلی منقلش دوست دارم. آره منقلش خوبه. مخصوصا که با ارتفاع صندلی ما هم یکی در اومده. جالب آدم میتونه با خودش ببریم اونور کاملا چون کاورم داشت. آره. خیلی هم جایی ببری سیف و قشنگ خوشگل و دوستش دارم. همه چی عالیه. یه تیکه هم سایه است. یه گفتیم از آفتاب راحت شیم. سایه سرد میشه برای آتیش هم خوبه. به به. الان که همسایه‌ها بگن آقا چه خبرتون هست؟ دودی شدی به اندازه کافی؟ دیشب همون بودم الان قشنگ دودیم. ولی آدم باید بوی خاکی بودن بده، بوی دودی بودن بده. آدم باید دودی باشه، آدم باید تنوری باشه، سوخاری باشه. من دارم فکر می‌کنم این شعله‌ها نمیخورم به زمین یهو. ای خدا، یعنی یه 5 دقیقه بشینه شیلنگ آبش آماده، اینو پنگ کرده. الان اگه آتیش گرفت چی؟ الان اگه خونه رفت هوا چی؟ مغزمه یه مغز پدرام همیشه به بدترین چیزا فکر میکنه. ریلکس آقا، تا همه کاری که لازم بوده رو انجام دادیم. جوانه به احتیاط را تک به تک دانه به دانه رفتی جلو. رسمی. به این چوبا یه سری مورچه بوده، صداشو میشنوی؟ دارن تو جهنم میسوزن. بیچاره. نه بیرونم اصلا بعضیش اومدن بیرون سری تا گرما شد از بغلا مورچه زد بیرون. ولی چیزی که من خیلی دوست دارم آتش بازیه. حاضرم هر روز آتش روشن کنم. باش. ولی از کثیفیشو بوی آتش و خوشت نمیاد. آره. همه همینطوری ان دیگه. آره. خب قاعدتا. ولی چقدر خوشگله اینجوری میاد ازش بیرون. خب این حالا بیشتر دوست داشتی یا اونی که من بیشتر دوست داشتم؟ من چون میشینم پایین بهش نزدیکم خیلی دوست دارم. منم اینو بیشتر فکر می‌کنم. چیزی که انقدر بالا باشه خوشم نمیاد. ولی اون خود آتیش دون و جای آتیش با هم دیگه بود. بعد وای میستادی دوباره. نه اینجا بود دیگه. خب صندلی، این صندلی ما خیلی پایینه. قشنگه دیگه پایین، قشنگ خاکی باش. پایین بش. برای خواهرم یه بار خواستگار اومد. بعد خانم تا مام اصلا نمی‌دونستیم کیه. در زدیم اومد تو، یه قاب عکس آورده بود. عکس پسرشو از رو تاقچه رو دیوار با قاب عکس انقدی. اون موقع مثلا موبایلات اینجوری نبود که عکس طرفو در بیاری تو موبایل نشون بدی. اون موبایلا بود ولی هر کسی نداشت. موبایلایی که مثلا حالا اولش عکسای با کیفیتی هم قاعدتا نبود. یه قاب عکس زیر بغلش بود اومد و بعد گفت دخترتون از دانشگاه میاد، پسر من دیدتش تو محله و اینا. بعد مامانم بهش گفت خب حالا بفرمایین تو، همینجوری در توضیح داد. مامانم گفت زشته دیگه، حالا مثلا مامان که بعد نمیاد اون شوهر بده همیشه. چقدر بیادبی تو. مامانم اتفاقا عجله واسه ازدواج معاصر نداشت. واقعا هیچ وقت حول این که ما استرس بالاخره نگاه کن بمونیم و نداشت. دوست داشت ازدواج کنیم. امروز خجالت بکش پدرام. دوست داشت ما ازدواج کنیم ولی هیچ وقت فکر نمی‌کردم ما رو دستش میمونیم. بعد مامانم به خانم گفت خب بفرمایید فلان. خانم تا اومد تو، مثلا این مبل نشست پایین، مبل نشست پایین و مثلا میز عسلی جلوش نشسته، یه پرتقالم برداشت، یه پرتقال برداشت و چیز کرد و چه دقتی کردی تو به پرتقالش؟ آخه بشینی سری شروع کرد. بعد گفتش که مامانم گفت بفرمایید بالا اینجا. آخه ما بالا نشستیم و نشست پایین. گفت من خاکیم، پسرم هم مثل خودم خاکیه. بعد یعنی واقعا من اینجوری بودم که مثلا تو کوچه چه اشکالی داشت؟ درست بود همه چیزش. خب مثلا چند 16 17 چرا ارزش ضد ارزش شده؟ اینکه آدم خاکی باشی ارزشه. 18 19 سال پیش دارم میگم. ولی آدمای خوب و 18 19 سال پیش پریسا سال اول ترم اول دانشگاه بود، 18 سالش بود. چقدر برعکس تو بود پس؟ چرا؟
خب پریسا از 17 سالگی مثل اینکه خواستگار داشت. پریسا خیلی خواستگار ولی داشت. تو خبری نبود اصلا. خیلی خواستگار داشت برای اینکه خیلی خانوم تو بود. خبری بود؟ نه. خیلی خانوم بود، خیلی مؤدب بود. وقتی از تو کوچه میرفت هر پسری میدیدش میگفت اینو باید تو چجوری بودی بعد؟ من اصلا شیرنگ میرفتم آدم سلوپم، یه تیپ عجیب غریب، اصلا در خور این که یکی بخواد منو به عنوان یک همسر بپسنده جلف بودم. بودی؟ جلف مثلا مسخره. همه این دیوونه است. تو زیباترین، جذابترین، سنگینترین، سبکترین، بهترین. سبکترین واسط جاده. نه منظورم از دو دنیا رو داری. ولی پریسا خیلی خانوم بود. هنوزم خانومه. تو هم هنوز خانومی. یک جمله‌ای که خیلی ناراحتم بابتش اینه که کل فامیل به مامانم میگفتن ما 1 سال خورده‌ای بینمون فاصله است. به مامانم همیشه میگفتن که اونی که به دردت میخوره دستتو میگیره آدم خوبیه، دختر بزرگته. این کوچیکه خیلی به درد نمیخوره، این همین اینو بده بره. ولی اصلا اینجوری نشد. هر دومون به دردش خوردیم و هر دومون یه اندازه دوست داره و حالا یه اندازه که واقعا منم میدونم دوستش نداره، ولی یکی مثلا فان تره. پریسا خیلی جدی تره تو خیلی چیزا. خیلی چی تره؟ جدی تره. ما هم که دیدیم دیگه به این سن رسیدیم، پر بالمون کنده شد. بیا همینو می‌خواستی بشینیم یه گوشه. خب شاد بودیم، چش نداشتیم ببینیم. نه. خب بچه بودیم، کار عجیب غریب می‌کردیم. عزیزم اگه آدم تو بچگیش کاری عجیب غریب نکنه، من همیشه بزرگ میشه بعد کاری عجیب غریب کنه. من همیشه مثل این بزرگایی که می‌بینی کاری عجیب غریب میکنن. همیشه آرایشم اینجوری بود که میگفتن چقدر این آرایش میکنه، وای چه خبرته، بیا الان بزرگ شدم با آرایشش میونه‌ای ندارم. اون تایم میطلبه هر چی من میگم بابا چرا اون تایم تو چی میگی؟ دارم خاطراتمو میگم. گرم شده داریم منم از این پشت گرم شدم، نرم شدم، بذار در دلم بریزم بیرون. ویدیو همون مثل تراپی میمونه واسه خودت. قشنگ میشم جلو دوربین تمام کودکیامو میریزم بیرون. کاش کودکیامو با این امکانات بود. ها؟ کودکیامون با این همه دوست. اگه کودکیت هم با این امکانات بود فکر می‌کردی دیفالت این امکاناته. نه منظورم که الان همه چی امکانات عجیبی دارم. همه چی که الان داریم دوستامون و فامیلامون هم بودن. تمام کسایی که دوستشون داشتیم باهاشون از ته دل می‌خندیدی. الان اگه همین میدونی منظور من چیه؟ همین الان تو حرف زدی من کجای فهمیدم؟ همین الان همون آدما رو بیارن دور تو دوباره همون احساساتو نخواهی داشت. اون احساسات بر پایه اون زمانه. اون زمان بود. درست میگی. اینو منظورتو فهمیدم. میگه الان همون منظورم میفهمی چیه؟ تو فهمیدی من چی میگم؟ الان من همون موقعی که اصلا من شروع کردم تو فهمیدی من چی میگم. تو چرا خوشگل آبی آسمونی شدی امروزش من؟ یه بار اینو سر کار پوشیدم، همکارام بهم گفتن که همکارت مرد بودن یا زن بودن؟ خانم. گفتن بیبی بلوه. به این رنگ میگن بیبی بلو. چقدرم بهت میاد. امروز کلا بیبی بلو زدی از بالا تا پایین. من جدیدن رفتم تو کار یه رنگ. یعنی بالا به چیز پایینم به همون باشه. زیر چی؟ قبلا زیر که اصلا نپرس. اصلا حوصله ست نه. باشه چیکار زیر داری؟ باشه من با زیر چیکار داری؟ آره تو میگی. نه میگم خب من باید کار داشته باشم. حالا بچه‌ها نخوام بدونم. حتما دیگه زیرم برم آن بیبی نه بلو. آقا ببخشید من معذرت میخوام پرسیدم اصلا. ببخشید. آره. لذت تو ببر. چشم. خب اینم از گوجه چیزی گفتم گوجه و کباب ما. کبابو بهترین کار اینه که شما اول اسیدیتی پیازو بگیرین، یعنی پیازو خورد میکنید، بعد مقداری بهش نمک میزنین، بعد ماساژ میدین پیاز خالی رو. وقتی که ماساژ دادین 1-2 دقیقه ماساژ بدین یه حالت لیزطوری میشه. بعد گوشت رو خورد میکنین میریزین تو پیاز، نمک فلفل هم که زدین، اگه دوست داشته باشین مقداری سس سویا هم میزنین. این گوشت چیه ببخشید؟ این گوشت رون گوسفنده. ولی واقعا خوشبو شده. تا اینجا که داری چیز می‌کنی بوش داره میذارید بمونه حداقل 3-4 ساعت حد اکثر. آتیش خورده رفته بالا. پدرام از اینجا با چش داره دنبالش میکنه. حد اکثر که وقتی نبود من یه عالمه چوب گذاشتم تو. من همین چیزا بعد میگی آتیش روشن کنیم میگم نه. آتیشش رفته بود پایین، من یه عالمه بهش گر دادم. 2 سیخ بیشتر نزن دیگه. 2 سیخ چنجه و 1 سیخ گوجه همین. چشم خورد. من 2 نفر بیشتر نیست. خدا شاید حالا یکی در زد اومد تو این خونه. تو این شهر غریب غربت. ای خدایا یه پولی به ما بده ما بریم جاچوبیمون رو پر کنیم. پول میخوای واسه این بعد تا بالا پرشه. قانعم دیگه. چقدر خوشبو، چه برنامه روز تعطیلی. بکنید از این کارا بچه‌ها برای خودتون. به جای اینکه به این رستوران خشک و بیروح یه غذای مونده 2 برابر 5 برابر قیمت بیارن. این چقدر صدای خوبی میده.
$25 خریدمش، ولی آرامش شب و روز ماه. من خودم مراقب آتیشم مثل اهورا مزدا. گلم من خودم باید مراقب تو باشم. تو مراقب آتیشی؟ همینطوری که ما نشسته بودیم کنار آتیش، یهو پدرام هوس کرد پاشو بزنه به این هوس کرد پایین. ببینی که این دماش چطوره. پای لختشو چسبون به اینجا، به اونجا نه اون پایین به که گرم‌تره که اصلا. ببینه اونم داغه یا نه، که ببینم این کفیه کار خوبی کردم خریدم یا نه. و پاش شستش در کسری از ثانیه جیزش در اومد به اینجا و پوستش تاول چسبید به اونجا. 20 دقیقه است همسایه‌ها اگه قطعی آب پیدا کنن بخاطر اینکه پدرام داره پاشو آب میگیره و تنها راه سوختگی میگن همینه. من هر چی دیگه گفتم براش بیارم گوش نکرد. این 20 دقیقه آب روان باید بگیرید. 20 دقیقه آب روان داره میگیره به پاش ولی و تاول ناکن واقعا هم عشق. تاولشون سفیده اگه ببینید و همین پایین میبینید در گردی کسری پایین در یهو اینجوری کرد بذار ببینم داغه و مثل که داغ بود. گپس. منم گفتم بذار این وسط کارمو شروع کنم که بی‌ناهار حداقل نمونیم. بی‌ناهار نمونیم. با پای سوخته. خب دوستان کباب باز، من میدونم که شما خیلی بیشتر از من کباب بلدین، فقط من دارم داشتهای خودم رو به شما میگم. میذارین رو آتیش، هر 2 دقیقه یه بار میچرخونید. بعد اینجا مخلوط کره و آبلیمو و زعفرون دارین، میمالین روی کباب. برنج درسته؟ میخوای به گوجه ها یکم بزنم این مخلوطو؟ هر لحظه بوهایی بهتر داریم و صحنه های جذابتر. گوجه برای من از همه جذابتره چون گوجه آتیشی چی میخوای بگی؟ بگو. نمیدونم چرا خیلی داره، ولی رمز میخوام بگم، ولی چرا خیلی داره. رمز میخوای؟ رمز کباب خوشمزه چیه؟ آبدار باشه. آفرین. یعنی کباب لاستیک نباشه. نکنید. من خیلی بدم میاد همه چیز زیاد بپزن. نمک هم بده، نمک ندارم پشتتون نمک بده. نمک هم میدیم. یادتون نره نمک در حین کار تموم شه نمک اونقدر جذاب نمیشه. یه نفر راجبش پادکست ساخته بود، نوشته بود که اصلا یه نمک حین غذا با نمک بعد از غذا خیلی فرق بسیار داره. فرق داره. من چقدر از اون پادکست چیز یاد گرفتم. کاش میتونستم اسمش چیه؟ نان، نمک، آب، نان، حرارت، چربی، نمک. چربی، نمک، حرارت. اگه کسی دیده اون پادکست رو یا اون ویدیو رو به ما بنویسه برای بقیه. برنج زعفرونی هم درست کردم. یکم نور اینجا خوب نیست، من میچرخم. آفرین، رخ کارو از این ور بهتون نشون بدم. جاتون واقعا خالی. عالی پرتقالی. خیلی به نظرم درست پخته و چقدر ما از این منقل راضییم. پدرام هی میگفت دهنش نمیدونم کوچیکه یا مثلا با فاصلش با زغال زیاده، حرارتش نمیدونم چجوری میشه، ولی عالی شد. من تازه فکر می‌کردم گوش خیلی زیاده ولی باز میگه که گوش کمه. اندازه‌ام همیشه اشتباه در میاد. همین، ما بریم غذا بخوریم. چقدر خوب پخته همه چی. گوجه‌ای شد. آره گوجه. همیشه من گوجه کبابی‌ها می‌دیدم خامه، سریع آره. آتیش نشون میدن. روشو میپزن توش. آره ولی گوجه باید جونش در بیاد، صداش در بیاد. گوجه کبابی خیلی خوشمزه میشه، به تنهایی میتونی خودشو بخوری. خیلی خوب شده. سماق بیارم؟ نمی‌خوام.